دوستای عزیز، به کانال آشپزی خانگی خوش آمده. امروز میخوایم براتون شوله ماشی آماده کنیم. اینجا 4 گلاس برنج یک ساعت پیش تر کردیم. اینجا یک عدد پیاز متوسط است. اینجا 3 عدد بانجان رومی، 1.5 گلاس ماش، نیم گلاس روغن، نمک، زردچوبه، مرچ و اینجا چند دانه باجان رو می‌داریم به خاطر لاب سر شوله که سیر و مرچ. دوستا پیاز سرخ شده، پیاز شوله ماشی را ذره بیشتر سرخ میکنیم. زردچوبه به اندازه 7 گلاس آب جوش میندازم. ماش میندازم. اینو میمونم 60% پخته شد. برنج اضافه میکنم. اینو میمونیم میذاره آب خود جذب کنه و هر چند دقیقه بعد شور میتیم که زیر دیگ نگیره تا پخته شود. اینجا میخوایم لابش جور کنیم. اینجا روغن یک ذره زیادتر مندازیم. سرخ میکنیم. میمونیم خوب سرخ شد. خب روغن اومده، لاب اومده است. خب شما میبینید که لابش هم آماده است.
نمک، نعنای خشک، این طرف میندازم. دوستای عزیزی بود از شوله ماشی که براتون آماده کردم. شما به این طریقه آماده کنین، بسیار خوشمزه است. یک ذره نعنام روش باش میده. تا برنامه آینده و یک غذای جدید، خداوند یار و نگهدارتان.